و یه شعری که خیلی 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 دوست دارم، اگر اجازه بدید برات بخونم. شاعر شعر هست عرفی شیرازی. این مهمه که شاعرش عرفیه. چرا؟ چون عرفی میگه که هر جا که نگاه من و عرفی به هم افتاد، بر هم نگرستیم و گرستیم و گذشتیم. نوشتم همیشه با خود بودن سخت است. بعضی وقتا خودت را جا بگذار و مانند روباهی که با هیچ کس سر دوستی ندارد روی زمین بند نباش. برو. وقتی آرام شدی به خانه برگرد و خصوصی ترین حرف هایت را به گلدانت بگو. کوچکترین گلدان ها هم رازداران بزرگی است.